سلام، من نیلوفرم. امروز 26 تیر 1402 هست و توی گرمترین روزهای سال اومدیم با هم یکی از مشهورترین و قشنگترین مسجدهای شیراز رو ببینیم. پس تا میریم که با هم مسجد نصیرالملک یا همون مسجد صورتی رو ببینیم، شما لایک، شیر و سابسکرایب یادتون نره. مسجد نصیرالملک یکی از زیباترین و پر زرق و برق‌ترین مسجدهای شیراز هست که قدمتش به دوره قاجار برمیگرده. همون دوره‌ای که خانواده قوام سرشناس و حاکم فارس بودن. میرزا حسین علی خان که بهش نصیرالملک میگفتن میگه که اینجا رو بسازن. کنارش هم خونه خودش بوده و یکم پایین‌تر از اینجا خونه پدر و خواهرش، یعنی نارنجستان و خونه زینت‌الملوک. و این یعنی که اون دوره این منطقه قسمت خوب و اعیون نشین شهر بوده. بریم سراغ مسجد رنگین کمونی و خوشگلمون. اولین چیزی که با وارد شدنمون توی حیاط میبینیم حوض وسط حیاطه که توی فصلهای گرم سال دور تا دور اونو با گلدونهای شمعدونی و گلدونهای خوشگل دیگه تزیین میکنن. و اینجایی که الان داریم میبینیم ایوان جنوبی هست که سقف شبیه به طاق مروارید و با مقرنسکاری تزیین شده و تنها فرقش با طاق مروارید گلدسته هاش هست. البته تفاوت‌های دیگه‌ای هم داره که وقتی طاق مروارید رو دیدیم در موردشون بیشتر براتون میگم. این قسمت هم ایوان جلوی شبستان شرقی هست که با 8 طاق نما از حیاط جدا شده و با 7 در به شبستان شرقی وصل میشه. طاق‌های اینجا کاشیکاری‌های ظریف با طرح گل دارن و معماری این شبستان رو از مسجد وکیل ایده گرفتن. الان شبستان تبدیل به موزه شده و داخل همین شبستان یه در هست که به یه چاه وصل میشه و بهش گاورو میگن که قدیم گاوی که آب چاه رو میکشیده رو توی این راه رو نگه میداشتن و همین چاه آب مسجد رو تأمین میکرده. اینجا حیاط دوم یا حیاط کوچیکتر مسجد هست که داخلش یه امامزاده است به اسم امامزاده زنجیری و مردم قدیمترها خیلی به این امامزاده می اومدن و نذر و نیازهای زیادی می کردن. این امامزاده کنار شبستان شرقی و ایوان مروارید قرار گرفته. و در مورد اون چاه که گفتم اسمش گاورا هست، باید بگم که 200 سال پیش آب لوله کشی نبوده و همین چاه آب مسجد رو تأمین می‌کرده. اینجوری بوده که از آب چاه حوض وسط حیاط پر می‌شده و همه مردم دور این حوض جمع می‌شدن برای شستن دست و صورت و وضو گرفتن. میرسیم به قشنگترین قسمت مسجد که باعث شده این مسجد شهرت جهانی پیدا کنه، یعنی شبستان غربی یا همون شبستان صورتی. آدم وقتی وارد این شبستان میشه تا چند دقیقه اول واقعا مات و مبهوت این همه هنر و زیبایی میمونه و نمیدونه اول به سقف نگاه کنه یا به پنجره های رنگی. توی این شبستان
12 تا ستون هست که میگن از نظر معمارش یادآور 12 امام بوده و سنگ‌های این ستون‌ها رو از اطراف شیراز جمع کردن که دقیقاً مثل مسجد وکیل ستون‌ها مارپیچ هست. اینجا 7 تا پنجره قوسی شکل با شیشه های رنگی داره که در مورد 7 تا پنجره گفتن منظور معمار مثالی از 7 آسمون یا 7 در بهشت هست. ولی در مورد شیشه های رنگی زمان ساخت مسجد نبوده و بعدها اضافه شده که همشون از 4 تا رنگ اصلی استفاده شده و مشابهشو توی هیچ مسجد دیگه‌ای نمیبینیم. و اما طاق مروارید که به شاهنشین معروف هست، سقفش مقرنس‌کاری باشکوهی داره و به خاطر تو رفتگی های طاقهاش اون رو شبیه به مروارید میدونن. هر جای این ایوان رو که نگاه میکنیم کاشیکاری های 7 رنگ میبینیم و ستون های سنگی حجاری شده. طرح‌های اسلیمی خاص روی دیوارا و سقفاش باعث شده که این قسمت مسجد رو زیباترین بخش از نظر معماری بدونن. این ایوان با ایوان جنوبی گفتیم که تفاوت داره، چون این ایوان طاق بلندتری داره و 2 تا طاق‌نمای کوچیکتر دو طرفش هست که ایوان جنوبی این طاق‌نماها رو نداره و گلدسته‌ای که ایوان جنوبی داره توی ایوان مروارید نیست. امیدوارم از دیدن این مسجد رنگین کمونی کنار من لذت برده باشید. لایک، شیر و سابسکرایب یادتون نره و مثل همیشه توی کامنت ها برام بنویسید دوست دارید جای بعدی که با من میبینید کجا باشه؟